لپتاپ تاپ گیمینگ ایسوسمون بالاخره رسید. خب تا اینجا آنباکس لپتاپ و تیزر رسمی شرکت ایسوس رو دیدین. حالا میخوایم با هم موسش رو آنباکس کنیم و یه سری توضیحات در مورد این لپتاپ بهتون بدم و بعد بریم سراغ تست گیمش. خب این که خود لپتاپه که اینجاست و اون چیزایی که میخوایم الان با هم نگاه کنیم چی هستن. اولیش موسش هستش، موس تاف گیمینگ. دومین چیز کابلش هستش، کابل شارژش. و سومی آداپتور شارژ هستش که 150 وات. خب ما فعلا به این دوتا نیازی نداریم که فقط همین در حد دیدن بود. خب میخوایم با هم موسش رو باز کنیم و آنباکسش کنیم. خب یه دفترچه راهنما داره و خود موس. خب به این جعبه فعلا نیاز نداریم. به دفترچه هم نیاز نداریم.
خب خود موس رو از داخل نایلونش خارج کنیم ببینیم چی به چیه. خب این موس لپتاپ تاف گیمون هستش. یه چیزی در مورد این موس بهتون بگم که خود موس هم RGB هستش. چراغ RGB مثل کیبورد لپتاپ این RGB رو داره، چراغ RGB رو، و خیلی خوش دسته و تو ادامه تو بازی هم امتحان میکنم، باز میگم بهتون که چه جوریه. اینم اطلاعاتش. خب یه سری اطلاعات راجع به لپتاپ بهتون بدم. اینکه سازنده پردازندش AMD هستش و اینتل نیست. سری پردازندش رایزن 7 و مدل پردازندش 3750H هستش. ظرفیت حافظه‌ای که الان جلوی من هستش این لپتاپ 16 گیگه و نوع 8 گیگیش هم هست که نسبتا قیمتش کمتره، چند میلیون قیمتش کمتره، و نوع حافظه رمش هم DDR4. ظرفیت حافظه داخلش 1 ترابایت و یه SSD 500 گیگابایتی هم روش هست. صفحه نمایشش هم فول HD با 60 هرتز، با پشتیبانی 60 هرتزه که نوع 120 هرتزش هم هست و اینکه جلوی من 60 هرتزه. نوع باتریش هم 3 سلولیه با ظرفیت 48 وات بر ساعت. خب حالا رنج قیمتش از $1350 تا $1500 هستش تقریبا، توی سایت ها متفاوته. و اینی که من خریدم به خاطر اینکه رامش 16 1400 $1400 شد قیمتش از آمازون. و خب دیگه چیزی نمونه بهتون بگم تو این بخش، فقط یک کوچولو دوربرش رو با هم ببینیم. این اسپیکرش هستش که یه دونم دقیقا مثل همین اونور هستش و 2 تا فن خنک کننده داره این لپتاپ، یه دونه اینجا و یه دونه اینجا و اینم پشتش. خب اینم بهتون نشون بدم که اینجا پنلی داره واسه مخصوص لپتاپ تاف گیمینگ ایسوس که میتونین رنگ LED RGB رو تغییر بدین به این شکل که میتونین اول تو اینجا هم تعیین کنین که میخواین رنگ ها پشت سر هم بیاد و میتونین سرعت اومدن رنگ ها رو تعیین کنین که سریعتر بیان یا کندتر بیان، و اینکه یه رنگ رو انتخاب کنین، برای مثال همینجوری قرمز که الان میبینید که اون رنگ به صورت روشن خاموش اینجا بیاد، مثلا رنگ سفید، رنگ آبی، و یا اینکه به این شکل روشن خاموش بشه، یا یه رنگی رو به صورت ثابت انتخاب کنیم براش، مثلا رنگ سبز رو من میذارم ببین رنگش سبز شد، رنگش آبی میکنم آبی، قرمز و به این شکل. خب بریم سراغ گیم. 4 تا گیم براتون آماده کردم که اینا رو با هم تست کنیم، ولی برای اینکه تایم این ویدیو خیلی بیشتر از حد نشه فقط 2 تا از این گیم ها رو تست میکنیم که من GTA V به خاطر اینکه بیشتر شما با GTA V خیلی آشناییت دارین و با کیفیت با آخرین حد کیفیتش اجراش میکنیم، و بازی بعدی هم فارکرای 5 چون جدیدترین نسخه فارکرای هست فعلا توی بازار، هنوز فارکرای 6 نیومده. این دوتا رو با هم تست میکنیم و این هم اساسینس یونیتی هستش و رزیدنت دیویل ریمیک، رزیدنت دیویل 3 ریمیک. خب اول GTA V رو با هم اجرا میکنیم.
you, Michael. Awkward as always. Not as awkward as the sex. I really wouldn't remember. Bye now. خب بازی اومد. اول سرعتش رو با هم می‌بینیم. با سرعت خیلی خوبی داره اجرا میشه بازی. Hey, what's up? Hey man, که it's حالا me, ببینیم که Michael. What's going on? Listen, تنظیماتش چه گرافیک هستش. get him. خب می‌بینیم که توی گرافیک توی حد آخرش سیستم تنظیم شده بازی همش روی وی های هستش و اینکه داره با سرعت خیلی بالایی اجرا میکنه بازی رو. خب بریم یه چند دقیقه بازی رو اجرا کنیم که مطمئن بشیم کیفیت به همون سرعتش به همونجوری بالا هستش. Move on. God, excuse me. می‌بینیم که لپتاپ داره خیلی راحت از پس این بازی برمیاد و الان بعد از این فارکرای رو با هم اجرا میکنیم. خب GTA بازی سال 2015 هستش فکر کنم به احتمال خیلی زیاد و خب یه چیز معلوم بود که قراره این بالا بریم بازی فارکرای 5 رو با هم تست کنیم.
انتظاره و اینکه اگه همین کاری لگی که خاطر نرم افزار ریپورت تصویر هستش، ریپورت از صفحه لپتاپ که باعث تندی سیستم میشه، کمی باعث لگ بودن بازی شاید خب نمی دوستان باید داره اجرا کنه بازی رو و این تند زیاد نشه همین الان از بازی خارج میشیم. خیلی ممنون که تا اینجا با من همراه بودید و این ویدیو رو تماشا کردین. امیدوارم همتون یه لپتاپ مثل این یا خیلی بهتر از این رو برای خودتون بخرید و من هم در حد توان توی این کانال روش ها و ترفندهایی رو بهتون آموزش میدم، هم برای ارتقاء سطحتون توی استفاده از فضای مجازی و اینکه چجوری بتونین کسب درآمدی هم داشته باشین کنار کارهای اصلیتون. حتما این ویدیو رو لایک کنین و کانال ما رو حتما سابسکرایب کنین و اگه دوست داشتین این ویدیو رو به دوستاتون هم به اشتراک بذارین. حتما هم تو کامنت ها بهم بگید که برای ویدیوهای بعدی میخواین در موضوع چی باشه، موضوع کسب درآمد باشه یا ترفندهایی در مورد گوشی و کامپیوتر اینا رو براتون قرار بدم یا آموزش های تخصصی تر. هر آموزشی که خواستین توی کامنت ها بهم بگین، تو اولین فرصت براتون آماده میکنم. مثل همیشه موفق باشید. خدا نگهدار.